همونجور که خودتون از نزدیک با این موضوع در جریان هستین و باش در ارتباطین هر روز، هوش مصنوعی یکی دو سالی هسته که ذهن‌ها رو با خودش درگیر کرده و هر جایی میری در رابطش دارن صحبت میکنن. توی کافه میری که چند نفر جوان هستن دارن در رابطش صحبت میکنن، کسی میخواد یک بیزنس پلن را بندازه داره در موردش صحبت میکنه و فضای آکادمیک هم که پر شده در این رابطه. میخواستم به عنوان سوال اول و ورود به بحث، با توجه به اینکه شما در خود امریکا هستین و در کشوری هستین که لبه تکنولوژیه، اونجا اوضاع چجوریه؟ اونجا چطوره؟ چقدر هوش مصنوعی همه‌گیر شده؟ چقدر جدی گرفتنش و اوضاع چجوریه الان اونجا؟ خب رضا جان، خیلی ممنون بابت دعوت و اول از همه سلام خدمت خودت و تمام دوستانت. اول بعضی موضوع رو بگم که خب همینطور که میدونی مثلا من حالا تو این حوزه تا یه حدی تقریبا علاقه بهش دارم و شروع کردم که به کار کردن و اینها. بعد اما به اون حدی که مثلا بخوام خیلی تو این حوزه متخصص باشم و اینها نیستم. اینا برای این میگم که اگر مثلا ما بین صحبتام چیزی رو گفتم که حالا به هر حال یک مقداری نقدی برش وارد بود و اینها، در آینده دوستانی که به حساب این ویدیو رو میبینن و اینها بر ما ببخشن، بر ما خورده مگیرن. علتش این هستش. خدمت درد بکنم که واقعیتش اینه که خصوصا حالا توی آمریکا، مخصوصا حالا اگه توی ایالت‌های دیگه باشید که یه مقدار شیش‌تر، اما وقتی که اگر کالیفرنیا باشید و یا مثلا سمت بوستون اینها باشین، چون به هر حال دانشگاه‌های مطرح اونجا هست، نمیدونم یا مثلا کمپانی‌های مطرح اونجا هست، خصوصا در واقع سیلیکون ولی که در مثلا سان فرانسیسکو هستش، در اون محدوده هست، کالیفرنیا هستش و این هاست، خیلی اتفاقات رو خیلی زودتر می‌بینید. یعنی مثلا تجربه خودم که مثلا بگم مثلا سال گذشته من یه رو رفته بودیم مثلا سان فرانسیسکو، همینطوری چیز می‌کردیم، پشت چراغ قرمز خانم برداشت گفت این ماشین راننده نداره. من باور نکردم و اینها. بعد رفتیم جلو دیدیم آره این راننده نداره. قبل از اینی که مثلا این یک مقداری خیلی مثلا بورد بشه، این در واقع تاکسی های بدون راننده و اینها مثلا اینجا اومده بود، حالا نمیدونم به صورت آزمایشی بود یا به هر حال یه طوری بود که مثلا شاید یکی بگه آره مثلا 2 سال پیشم بوده. برای من بار اول میدیدم و بعد خبرش مثلا خیلی مثلا بولد شد و اینها. خبر که از اینجا بولد شد که یه سری از این تاکسی ها اومدن که راننده ندارن، شما اینها رو به حساب میگی، بدون راننده میاد شما رو میبره. حالا یه سری از بحث ها هستش که یه عده میگن سیفتره به خاطر یه سری از داستان هایی که هست، یه سری میگن نه سیفتیش کمتره. اما این خب باعث شد که یه سری از شرکت ها تعداد در واقع راننده هاشون رو کم بکنن. توی سان فرانسیسکو اگه نگاه کنید تو سوشال مدیا هم هستش، خیلی از این راننده ها اومدن میزدن شیشه های اینا رو میشکستن، بعد ماشینا اینا رو پنچل میکردن، درا اینا رو میکردن، یعنی خراب. چون به هر حال اونم حق داره دیگه، یعنی شخصی رو فرض کن که 25 سال داره رانندگی میکنه، اسکیلش همینه، یعنی کار دیگه این چیزیش. یعنی اینجوری بگم که مثلا این حوزه هوش مصنوعی تا مثلا اینجا داره میاد، به غیر از این که حالا تو رشته ما که خودت به حساب اطلاع داری، مثلا شیمی محاسباتی یا کامپیوتیشنال کیمستری، کلا داره به این سمت. یعنی واقعا من خودم گاهی اوقات به این فکر میکنم که شاید تا چند سال آینده این سبکی که ما مثلا مولکولار داینامیک کار میکردیم یا مثلا محاسبات مثلا دی اف تی انجام میدادیم، این حالا نگم که مثلا از بین میره، اما به طور قابل توجهی داره تغییر میکنه. این هست الان تو حوزه مثلا دراگ دیزاین، طراحی دارو، اینها کلا، مخصوصا که خب میدونیم مثلا که آلفا فولد نوبل مثلا سال گذشته رو گرفته شو، این هاست کلا داره هزینه میشه. یعنی مثلا من سری دوستانی دارم که اینجا توی شرکت‌های مثلا طراحی دارو اینا کار میکنن، رقم‌های کلان که مثلا از اوردر چند صد میلیون فقط میاد رو حوزه مثلا همین دراگ دیزاینی که با ای آی انجام میشه، یعنی کاملا مباحث تئوری هستش و این هاست. میان مثلا سرمایه‌گذاری ها شده سال گذشته. بعد خیلی یعنی هر حوزه‌ای که الان مثلا تو داری فکر می‌کنی، تو حوزه پزشکی، نمیدونم طراحی دارو، بحث مهندسی، یعنی هر چیزی الان اگر که یه سرچ ساده بزنی مثلا توی لینکدین که مثلا حالا پوزیشن هایی رو که تو فقط کافی که سرچ بکنی مثلا کامپیوتیشنال کمیست، حالا هر جای دنیا یکی از چیزایی رو که ازت میخوان اینا که حتما مثلا توی یه مقدار ماشین لرنینگ و نمیدونم چیز و اینها بلد باشی اینا. یعنی کلا داره به سمت میره.
حالا نمیدونم الان مثلا شرایط ایران چطور هستش و این هاست که مثلا آیا مثلا توی این حوزه مثلا ما آمدیم وارد شدیم یا نه. حالا به هر حال میدونم مثلا یه سری از استادهای خوبی داریم و اینا، ولی خب حالا با توجه به زیرساختایی که داریم و اینا نمیدونم، ولی واقعا دنیا به نظرم داره میره این سمت. حالا از یه بابت خطرناک، یعنی واسه خود من مثلا ترس برانگیزه، از یه بابتی نه مثلا خیلی هم در واقع جذاب و خوبه، خیلی کارا رو راحت تر میکنه. حالا در مورد ایران که گفتین، حقیقتا آقای دکتر خیلی ابتدایی اصلا تو این لول ها که حقیقتا ورود هنوز نشده بهش، ولی یه سری اساتید و چند تا دانشجو حداقل در گوشه کناری مثلا می‌بینی یه پروژه‌ای تعریف کردن، یک موضوعی رو مثلا دارن میبرن جلو در رابطه با اینکه مثلا هوش مصنوعی رو در این پروژه مثلا کارشناسی ارشد یا در این پروژه دکترا داخل کنن، یک تو حتی مثلا توی مرحله پروپوزال، توی مرحله اینها ازش استفاده کنن و اینها. ولی خب در سطح جامعه که حقیقتا بخوام بگم این فضای آکادمیکش بود، که تو حتی فضای آکادمیکش هم می‌بینی در حد مثلا استفاده محدود از همون چت جی پی تیه. خب مثلا یا مثلا از یک کوپایلوت استفاده کنن، یک دانشجویی مثلا 4 تا سوال 4 تا ایده بگیره و اینهاست. اما در حد جامعه حقیقتا در حد همین اسمش و حقیقتا همین ترسش صحبت که میکنی که این چی کار میخواد بکنه. چون مثلا صحبت هم که میکنن مثلا اطلاعاتی که به دست آورده از طریق رسانه‌های رسمی که نیسته که رسانه رسمی معتبری باشه 4 تا متخصص بیاد صحبت کنه و بگه این چی کجا هست، کجا میخواد بره، چه اهداف پشت سرشه. این مزایا رو داره، این معایب رو داره که مثلا یک بیسی به دستش بیاد از لحاظ تئوریک و اطلاعات. مثلا یکی از درسایی که هست حالا نمیدونم اونجا چه جوریه، مردمش باش کنار اومدن یا نه. حالا مثلا شما یک مثالی زدین که مثلا راننده‌های تاکسی نتونستن باش کنار بیان، ولی یکی از معضلاتی که هست آقای دکتر تو همین فضای آکادمیک، الان پرسش دوم منم تو همین حوزه است. دانشجوهایی که ما داریم حقیقتا یکم میترسن از آینده‌ای که حتی اپلای، مثلا یکی از راهایی که بود مثلا گفتن اپلای کنیم، میگن بابا اونور مثلا لبه تکنولوژیه، ما نمیدونیم چه بلایی سر همین رشته خودمون میاد. مثلا چه میدونم یه فیزیکدان میگه من نمیدونم الان چی کار میخواد بشه با این. یا مثلا من داشتم با یکی از دانشجوهای معماری صحبت میکردم، گفت من الان واقعا موندم با رشته من چی کار میخواد بکنه مثلا این ای آی وقتی تا الان در 1 سال و نیم قبل پیشرفت کرده. واسه این سوال داشته باشم آقای دکتر، فضای آکادمیک فعلا این سوال مطرح شه، دانشجوهای اونجا چقدر تونستن با این موضوع آداپته بشن و بپذیرن؟ آیا اونجا این ترسه هست یا نه؟ ببین یه چیزی که هست، حالا اینو بگم که توی حوزه هایی خب واقعیتش وقتی که میای اینجا این هست، حالا حداقل مثلا تو مباحث پایه علمی که خودمون داریم واقعا ما از اینا چیزی کم نداریم ها. یعنی دانشجوها رو میگم، یعنی به هر حال بچه‌هایی که دانشگاه‌های بودن، استادهای خوبی داشتیم به برکت استادهایی که بودند، حالا خیلی هاشون در واقع حالا کم شدن و اینهاست. اما واقعیت اینه که میای و اینها میبینی فقط چیزی که هست اینجا امکانات زیاده. اگر نه که تو خودت هم میدونی که مثلا نگاه میکنی اینجا همون مجله‌ای که تو مقاله کارشناسی ارشدت رو چاپ میکردی و اینها، مثلا میبینی که نمیدونم مثلا ادیتور این چیفش مثلا استاد فلان معروف، مثلا دیستینگویش پروفسور مثلا فلان دانشگاه هستش و توی این حوزه مثلا دقیقا همون ژورنال که تو مقاله رو چاپ میکنی اونم داره چاپ میکنه. منتها اینا میان روی چندین تا مثلا هسته و چند از اردن مثلا 500 یا 1000 مثلا، ما در از فرضاً طرف 1 ماه کارش انجام میده، ما 1 سال یه از این. اما تو بحث این در واقع حوزه در واقع ای آی و هوش مصنوعی رو بگم که حالا اینجا هم یه سری چیزها هست. یعنی مثلا طرف اگر که اینجا بچه‌ای که میودن تو حوزه مثلا کاری خودمون یک مقداری مثلا برنامه نویسی بود در حدی که کاراشو چیز بکنه اینها، از وقتی که این در یه چیزی مثلا چت جی پی تی اومده این توقعا رو برده بالاتر، چون شما دیگه اونا نیازی به شما ندارن. هر اسکریپتی رو میخواد میگه اینو برام بنویس، میخوام آنالیز کنم، سریع برات مینویسه. تازه خیلی هم بهتر مینویسه و اینها، خیلی مثلا بهینه‌تر. یه چیزی که بگم و اینها که این شاید مثلا ترس به این چیز میکنه، تو سال گذشته خیلی از کمپانی ها مثلا توی آمریکا یه تعداد زیادی لیاف داشتن، کارمنداشون در واقع اخراج کردن و اینها. مثلا اگه بری نگاه بکنی آمازون بوده، نمیدونم مثلا اپل این داستانشو داشته، متا داشته، خیلی ها مثلا چیز بوده.
و بعد خیلی از پوزیشن هایی که مثلا من 2 سال پیش نگاه میکردم که اینها بودن یا مثلا طرف میخواسته و این هاست، دیگه الان کمپانی برنامه نویس پایه نمیخوادش. مثلا قبلا اینطوری بود که اینجا طرف میاد مثلا یه لولی مثلا میگرفت، حالا مثلا سنیور بود، اما حالا اینطوری بود که مثلا سنیور حالا 1 بود 2 بود 3 هستش. حالا مثلا طرف از همون اول میگه که من لول 2 یا 3 شو میخوام، یا مثلا پرینسیپالش رو میخوام و این هست. این خیلی چیز کرده، یعنی یه مقدار چالنجایی رو در واقع وارد کرده. ولی خب از اون طرف هم واقعیتش این هستش که یه اتفاق خوبی که حالا واسه اینها اینجا میفته، اونم اینه که هر سری که میاد، یعنی استادهایی که در دانشگاه‌های اینجا هستن، چون به هر حال نظرسنجی میشه، خیلی مثلا داستانای خاص خودشونو دارن و این هاست، واقعا معدود استادی رو میتونی پیدا بکنی که کورسی رو که ترم گذشته درس داده با کورسی رو که الان داره درس میده و اینا مشابه هم باشه. واقعا یعنی مثلا توی دانشگاه برکلی استاد میادش در ترم شاید 1 یا 2 تا مثلا درس داره و بعد اون تایمی که این درس داره اینها واقعا میگه سرم شلوغه. بعد مثلا ما اوایل مثلا گفت بابا مثلا اینا استاد 10 تا کلاس داشت، 2 تا کلاس داره. بعد که میبینی هم میبینی که واقعا اینا نظرسنجی میکنن، چیز میکنن، اصلا مفاهیم فرق میکنه و این هست. بعد برای همون دانشجویی که میادش و این هاست، الان مثلا دانشجوی ارشدی که میگیرن یا دانشجوی دکترایی که میگیرن و اینا، حداقل دوستای خود من که ایران مثلا ارشدشون شریف بودن، بعد حالا دکتراشون اومده، حالا نمیگم بچه‌ای که کارشناسی بودن و این هاست. بعد اینها با توجه، یعنی اینطوری هستش که استاد میادش یه سری حالا درسای کلی دارن، یه سری دیگه‌شون میگه خب تو مثلا پروژه دین باید این درس‌ها رو پاس بکنی. یعنی دوستانی من داشتم که واقعا از هیچی بلد نبودن، بعد از 1 سال مثلا رفته کورسای اصلا دانشگاه تدریس میکنه اینا، کورس مثلا تو بزن دوره‌های نمیدونم مثلا پایتون مثلا برکلی، یا نمیدونم دوره‌های ماشین لرنینگ مثلا استنفورد، چی اینا همه کورساش هست. بعد طرف بعد از 1 سال اصلا میبینی از یه جای به جای واقعا در از 1 سال طرف آپدیت شده، اصلا به روز دادی این اصلا جای نگرانی نداره این هست. حالا بماند که مثلا حالا در خود ما مثلا جزوه بودش که 15 سال پیش استاد تا الان هی تکثیر میشه و حتی نقطهش فرق نمیکنه. حالا در این حال هم خیلی از استادایی داریم که در واقع سعی میکنن که بروز باشن این. ولی من حداقل واسه اینها شاید من اینطوری اسم میکنم که به غیر از حالا خارج از فضای آکادمی که یه دی که حالا طرف عمرش رو گذاشته، مثلا حالا اسکیلش مثال زدم، حالا مثلا رانندگی هست یا مثلا یه چیز دیگری هست، اون نمیتونه که چیز بکنه، اما به نظرم شاید یه شوکی اولش به مثلا فضای آکادمیک وارد بشه، اما فکر نمی‌کنم براشون مشکلی پیش بیاد، چون در واقع یه خیلی کمک میکنه به اینها. الان مثلا آنالیز هایی که مثلا میشه، کدایی که مثلا نوشته میشه و این هاست، همین چت جی پی تی خیلی بهبود میده، خیلی کارا رو مثلا چیز میکنه و تو یاد میگیری. قاعدتا در نهایت این هستش که هوش مصنوعی رو یه آدم باید بنویسه دیگه. من اینجوری فکر میکنم، ولی نمیدونم درسته یا غلطه. به هر حال فکر نمی کنم که شاید یه سری بحران های پیش بیاد، نمیدونم الان هم شاید پیش آمده باشه. میگم مثلا یه سری از شرکت ها دیگه اکسپریانس بیشتری یا اسکیل های بیشتری رو میخوان و این هاست، اما چون اینها فکر میکنن بهش، اینها مثلا چیز میشه، در واقع برنامه های درسی نسبت به اون داره تغییر میکنه، بعد فکر نمی کنم که مشکلی پیش بیاد. بعد آقای دکتر این پروژه‌های دانشگاهی هم خیلی برای مبنای این شده اونجا، یعنی اینکه تعریفی که میکنن توی فیلدهای مختلف الان یعنی دیگه جا افتاده بین جامعه الیت و آکادمیک که این دیگه هست، این به عنوان یه پارتنر هسته تو کارامون، این الان اونجا جا افتاده. آره میتونه باشه. خب البته به اینو بگم بستگی به رشته داره، بستگی به رشته که نه، بستگی به فیلدی که طرف داره کار میکنه و این هست. خب اونایی که تو حوزه های نمیدونم مثلا کوانتوم مکس کار میکردن، یا مثلا نمیدونم روی بحث مولکولار داینامیک کار میکنن، رو مثلا فورس فیلد دیولپمنت، بهبود مثلا میدان نیرو، اینا کار میکردن و این هاست، هنوز اونا الان ما خودمون هم داریم اون کار رو انجام میدیم، یعنی اولا اونقدر چیز نشده و این هست. این یه جوری حداقل واسه رشته ما، یادت یه موقعی مثلا صحبت میکردیم و اینها میگفتیم خب وقتی صحبت میشه همه میگن ما کامپیوتیشنال کمیستیم،
بعد ولی وقتی میری تو کتابا نگاه میکنی و اینها اصلا تعریف‌ها چیزه. دکتر زدیار هم حالا استاد خودم همیشه اینو میگفت، مثلا ما یک مولکولار مدلر داریم، نمیدونم کامپیوتیشنال کمیست داریم، تئوریتیکال کمیست، اینا همه با هم فرق میکنه داستانش. ما حداقلش واسه نرم افزارهایی که هستش ما دیولپ کننده اونا نیستیم، ما یوزر اینهاییم. یه دیگه چیز میکنن اینا. الان مثلا تو همین کارای چیز قبلا اینطوری بود که یه نفر میخواست مثلا فورس فیلد بهبود بده یا مثلا فورس فیلد رو واسه سیستم مثلا طراحی بکنه اینها برای یه مولکول خاصی، یه سیستم خاصی، اینا خب زمان بر بود، بعد میاد محاسبات دی اف تی انجام میداد، فیت میکرد، چی میشه، هزار تا داستان. الان اینطوریه، یه سری دیتا ست ها هستش، مثلا لایبرری های هستش، دیتا ست ها رو میاد برمی‌داره، یه مدلی رو ترندش میکنه و بعد بر اساس اون میادش میگه خب مثلا حالا این فورس فیلد بهینه است، یه مقدار سریعتر شده. اما ولی اونطور هم نیستش که بخوای بیای بگی که همه چیز رو مثلا در واقع مثلا اومده جاشو گرفته. بخوای حداقل بخوای بگی تو رشته اونایی که تئوری کار میکنن، حالا تجربیه که اونایی که شیمی تجربی هستن، اکسپریمنتال که خب حالا هنوز که اونقدر حداقل اطلاع ندارم تو چه حوزه‌ای اومده، ولی هنوزم نه، هنوز اونجور نیستش که بگیم. ولی خب چیزی که هست واقعیت، خیلی‌ها دارن روش سمتش حرکت میکنن، کلی مثلا داره اصلا مخصوصا که نوبلی رو که مثلا آلفا فولد و اینا گرفته شو، اینا همه دارن میان به این سمت اینا. یعنی یه چی میگن، یه تبی شده که یه موقعی بود ایران تب نانو بود، هر چی که مثلا چیز بودش اینا همه مثلا تایتل پایان نامه نانو بود شو این هست. اینجا هم یکم اونطوریه. ولی یه چیزی بگم، حالا توی یه جایی بودم، یک استادی از استنفورد داشتش، استاد در واقع کامپیوتر ساینس بود فکر میکنم اگه اشتباه نکنم، یه استادی داشت با یک نفر دیگه صحبت میکرد. من داشتم اونجا بودم، یعنی من به خاطر این استاده وایساده بودم صحبت اینو گوش میکردم، با من صحبت نمیکرد، با یکی دیگه داشت صحبت میکرد. یه حرفی رو برداشت به یک آقای برداشتش گفتش اونجا، گفتش من نظرم این هستش که هوش مصنوعی که الان داره میاد AI و اینها مثل تبی هستش که چندین سال پیش واسه مثلا حوزه مثلا سافتور اومده باشه، تو حوزه کامپیوتر ساینس مثلا، تو حوزه مهندسی نرم افزار و اینها همه اومده بودن، نرم افزار اومده مثلا چیز میکنیم، همه مثلا چیز بودن و اینها. حالا نمیدونم که واقعا آیا مثلا این پیش بینی درسته، مثلا آیا این تب خواهد خوابید و این هاست، ولی خب حداقلش خیلی روش داره سرمایه‌گذاری میشه، دانشگاه هم خیلی دارن سمتش میرن و تقریبا داره حداقل تو رشته ما به یه چیزی تبدیل میشه که تو این چیز رو باید بلد باشی. تو بیس مثلا ماشین لرنینگ رو باید بدونی، بیس مثلا یه سری چیزا، حالا نه اونقدری مثلا حرفه‌ای، اما باید بلد باشی. آقای دکتر، یک موضوع دیگه ای که مطرح میشه، مثلا دانشجوی یه مقدار با دید بیزنسی ما مثلا میگن که میخوایم یه بیزنس پلن رو ران کنیم، چه میدونم یک شرکتی به نام دانش بنیان، استارتاپ، هر چیزی. اینا هم یه مقدار الان یک گیجی. من با کتاب بودم دیروز، مثلا برای همین گفتگومون رفتم از بعضی از این استارتاپ ها پرسیدم، ازش گفت که من یکی از معضلاتی که دارم به خاطر دسترسی هایی که ندارم، چه میدونم باید فیلتر شکنی رو ببینید. الان بعدیش اینه، قبلا ما فیلتر میکردیم، الان اونا فیلتر کردن از اون ورشه. گفت حقیقتا یک گیجی دارم، مثلا نمیدونم که مثلا این چه توانایی اضافی داره که من بخوام استفاده کنم، چون محدوده دیگه، محدود کردن اکانتم بخره اونقدر دسترسی نداره به خاطر پرداخت و اینا. به نظر شما بیزنس هایی که الان مثلا دانشجوها بخوان راه بندازن و اینا، الان اولا اونجا چطور شده؟ الان بیزنس ها هم مثل فضای آکادمیک دارن خودشون رو همراه میکنن یا نه حتی جلوترن؟ این تجربه زیسته شما چجوری استاد؟ این بیزنس ها چی کار کردن با این قضیه؟ یه چیزی که بین اطرافیان من اتفاق و چند تا دوستانم، حالا دوستان مشترک نه دوست صمیمی، دیدم و اینها اومدن کلا اصلا توی حوزه استارتاپ زدن. یعنی الان مثلا شرکت طرف اومده مثلا مولکولار دیزاین هست یا طراحی دارو داره میکنه، 0 تا 100 اینها تئوریه، همش بر اساس AI. و حالا اسم میبرم اینا، مثلا دوستی دارم که میشناسمش، در واقع شخصی رو که ایرانی هم هست و اومده استارتاپی رو زده و 35 میلیون دلار
فقط واسه استارتاپش بعد از 1 سال فاند گرفته و فقط هم تو حوزه همین AI هست برای در واقع طراحی پروتئین هست، بر اساس پروتئین دیزاین هست، بر اساس مثلا همین AI که 35 میلیون دلار فقط تونسته که سرمایه جمع بکنه و یه ایرانی هم هستش اینجا بوده و این کار کرده و این هست. اینطوریه. یعنی مثلا خیلی میگم از شرکت ها اصلا یه بخشی اگر بری نگاه بکنی، مثلا کمپانی های معروف حتی داروسازی یه بخشی رو آوردن گذاشتن، اصلا گفتن حالا ما تو حوزه مثلا دراگ دیزاین میخوام بیام وارد چیم، یا نمیدونم طراحی آنتی بادی، یا نمیدونم مثلا پروتئین، هر چی مثلا میخوایم وارد چیم، فقط با همینه. یعنی استپ اولشون اینه دیگه، مطالعات اکسپریمنتال و اینها مرحله بعدشون هستش که در و یه پولهای کلانی. یعنی نه یه سرچ بکنی توی لینکدین همینجوری اخبارش رو میاد که مثلا فلان شرکت نمیدونم، مثلا چند وقتی میشه اخبار یه خبری رو دیدم یه کمپانی توی کالیفرنیا 900 میلیون دلار توی این حوزه مثلا پول گرفته بود، تونسته مثلا یه سری اسپانسر پیدا، 900 میلیون دلار فقط تو همین حوزه هستشون. حتما حالا اینا مراحل بعد داره، بعد حالا مطالعات مثلا بالینیش هست، مطالعات تجربیش هستش و اینها، ولی خب اصل کارش مثلا میشه گفتش که این هستش و این هست. استارتاپ ها اینطوریه که اینجا دارن چه حالا استارتاپ ها چه بماند چه کمپانی های بزرگ اینها. اما واقعیتش اینه که چیزی که من دیدم یا چیزهایی که مثلا اینجا شنیدم و این هاست، یه سری زیرساختایی میخواد. وقتی که سیستم های قابل مثلا دیتاهای عظیمی رو داری که میخوای اینها رو مدل بکنی، اینا حالا چه مثلا از ماشین لرنینگ یا اینها استفاده بکنی و این هاست، اینا خیلی سیستم های محاسباتی سنگینی میخواد. حالا اینجا هستن مثلا دوستانی دارم که از مثلا نشنال ریسورس ها استفاده میکنن که هستش، مثلا سوپر کامپیوترهای آمریکا هست، از اونها به خاطر که استارتاپن اینا بنفیت های بهشون میدن، رایگان حالا یا پولی استفاده میکنن نمیدونن، ولی خب اونها هست که استفاده نمیدونم که در ایران که مثلا یک نفر میخواد تو این حوزه مثلا استارتاپی وارد بشه، چون چیزی که من میدونم، حالا گفتم اول صحبتمون که شاید من خیلی اطلاعی نداشته باشم و کسی حالا نقدی بر ما نگیره و اگر اشتباه میگه ما رو ببخشه، اینطوری هستش که ابزار کار که میخوان انجام بدن توی حوزه و اینها کامپیوتره، در واقع سیستم های محاسباتی هست. شما هر کاری که میخواید مدل بکنید. من نمیدونم که کسی که حالا در ایران میخوادش مثلا استارتاپی بزنه یا مثلا یه بیزینسی رو ران کنه بر اساس این دیدگاهش چیه، که آیا چجوری مثلا میخواد اینا، چون دوستانی مثلا دارم که یه محاسبات مثلا سنگینی که مثلا نمیدونم 1 ماه 2 ماه مثلا کلی سیستم رو میگیره که مثلا مدلش رو حالا مثلا ترین بکنه، از آخرم نمیشه با دوباره و این هاست با مثلا اینطوری نمیدونم مثلا زیر ساختش چجوری، آیا مثلا میشه مثلا توی ایران فراهم کرد یا مثلا اینجا چجوری هستش و این هست. پروژه من یادتون هسته دیگه مثلا آره دیگه آره انجام بدیم تا 21 روز 22 روز میرفت آره. مثلا خیلی لولش شاید پایین‌تر از بعضی کارهای با جدی باشه که بخوان دوستان انجام بدن. بعدش آقای دکتر یه سوالی هم که مطرح میشه، حالا ما از بالا شروع کردیم به حوزه اقتصادش اومدیم به حوزه به عنوان جنبندی بحث هم وارد کنیم به چقدر وارد زندگی شخصی شده تو آمریکا. یعنی حقیقتا زندگی منظور روزمره، یعنی تو خونه‌ای که شما نشستید مثلا چه موقع مثلا AI ورود کرده، مثلا آیا هنوز ورود کرده یا داره ورود میکنه، یه تجربه‌ای داشتین شما؟ حداقل واسه خودم یا دوستا و اطرافیانم میگه همه رو گوشیشون چت جی پی تی دارن. یعنی مثلا واسه خود من خب یعنی یک موقعی بود که یه چیزی تو کارم مثلا گیر می‌کردم، میشه اصلا مقاله می‌خوندم، بعد این ور اون ور که مثلا در الان واقعا گاهی اوقات هم حالا جوابی که میده حالا در نهایت به دردم نمیخوره، مجبور میشم دوباره برگردم اونا رو چک کنم، ولی واقعا یه طوریه که خیلی تنبل میکنه حداقل. یعنی هر چی که میشه این هاست چت جی پی تی مثلا بزنه این هاست. و یکی از دوستا صحبت میکردم گفت از وقتی این اومده و اینها من نوشتنم اصلا افتضاح شده، چون ایمیل که مینویسم و اینها اصلا دقت نمیکنم که این داره چی مینویسه، نه اینی که مثلا چی کلمات رو املاهاشون نادرسته، بعد میگه وقتی مینویسم توی صفحه همش قرمز قرمز وردم چیز میکنه، چون آخر کارش میدم چت جی پی تی میگم این مثلا چیز شد اصلاح کن، املاشو اصلاح کن یا مثلا گرامرشو اصلاح کن. من از وقتی اومده من فکر می‌کنم رایتینگ هم خیلی بد شده که مثلا اینطوری هستش.
یعنی میاد دیگه واقعا هر چیزی در دست راحت‌تر تو اینکه بخوای یه گوشیت در میاری این چیه اون چیه و این هاست. خیلی خیلی به نظرم حداقل تو زندگی خود ما این خیلی تاثیر گذاشته. آقای دکتر، به عنوان سوال آخر، شما خودتون به عنوان یه پژوهشگر، به عنوان کسی که بالاخره سالها کار علمی کردین، چه در اینجا چه در اونجا، در دوره که من اطلاع دارم در چند کشور، پیش بینی شما چیه آقای دکتر؟ به نظر شما این به کدوم سمت میره؟ به سمت اون ترسه ما بایاس کنی یا به سمت اون امیدواریه، حالا اینجوری بگیم؟ من دو تا جنبش رو دارم. من خودم گاهی اوقات مثلا اینا رو میبینم، بعد یک مقاله رو میخونم و اینا، بعد میگم اینا چیکار کردن واقعا، مثلا من چی نمیدونم که اینا چیکار کردن. بعد مثلا گاهی اوقات با بچه‌ها میشینیم صحبت میکنیم، یا خودم میگم یا اونا میگن که ما یه فکری باید برداریم 5 سال دیگه شاید دیگه اصلا کسی اسکین تو الان دیگه اینکه یه موقعی مثلا تو نمیدونم طول میکشید که نرم افزاری رو یاد بگیری و اینهاست. یه بازی بود مثلا 6 ماه، نمیدونم استادم میگفت که برو مثلا الان برو بعد از عید بیا مثلا یاد بگیری. الان چیزی هستش و اینها. از یه طرف حالا مثلا یوتیوب اونقدر هست یا نمیدونم اینقدر مثلا منابع هستش، اینها به کنار، تو مثلا وقتی که میخوای چیز بکنی فقط کافیه به چت جی پی تی مثلا بگی یه اینپوت مثلا فلان چیز واسه من بنویس، میخوام محاسبات اپتیمایزیشن انجام بدم فلان نرم افزار واسمش، اصلا اینپوت سری واسه تو مینویسه. بعد واقعیتش اینه که شاید به از این جنبش دارم میگم که شاید 5 سال دیگه کسی اصلا مثلا کامپیوتیشنال کیمیستی که مولکولار داینامیک بخواد رو نخواد، اینجا لازم داشته باشه رو نخوادش و این هاست. چون تو هر چی که چیز دقیقاً اینپوت فایل رو میدم واسه میسازه، همه چیزم 2 تا اسکریپت هم میگم خودش ران میکنه، خودش مثلا آنالیز میکنه و این هاست. الان واقعا مثلا یه کاری که اینطوری هست، طرف میاد یه چیزی رو 100 تا فایل میسازه، هی میره بعد انقدر میاد سیکل تکرار میکنه و آنالیز که میخواد میکنه ایناست. شاید تو این 100 بار مثلا یه ساعت هم وقت نذاره تا اینکه قبلا مثلا چطور بوده و این هست. این یه حوزه است که شاید نمیدونم تا چند سال آینده مثلا خیلی موضوع فراگیر بشه و اینها میگم، ولی فکر نمی کنم که در فضای آکادمیک اینجا مثلا بخواد مشکل ایجاد بکنه. بهینه میشه همه چیز، چون برنامه درسی رو یه طوری میچینن که اینا بهینه میشه. این یه مسئله است. مسئله دوم جنبه مثبت رو من فکر میکنم، اونم این هستش که میگم اگر که این داستان یاد بگیریم بتونیم باهاش کنار بریم، شاید تا چندین سال آینده دیگه چیزی باز اینطور نشه که مثلا تو بگی اونای قبلی مثلا دیگه به درد نمیخوره. نگاه مثلا اینطوری میخوام بگم که فرض بکن رشته خود ما مثلا از وقتی که حالا قبلش نمیدونم روش‌های مثلا محاسباتی فلان بوده و بعدش مثلا حالا دی اف تی اومده و این هست، حالا دی اف تی مثلا یه سری مزایا داشته نسبت به قبلی ها، بعد الان چند ساله مثلا 20 سال 30 ساله که مونده دیگه چیزی روی دست مثلا حالا شاید مثلا یه سری روش‌های بهتری هست فلان و این هست، اما اونطور نیومده که دی اف تی از بین بره، مرسوم هنوز 20 سال حداقل طول کشیده که تا این مثلا این حوزه بره و این هست. تو نگاه هم بکنی الان درسته مثلا امسال مثلا نوبل رو آلفا فولد گرفت، اشتباه نگم 2014 فکر کنم و اینا، حالا اگه اشتباه میگم اصلاح کنن. مثلا تو حوزه مثلا کامپیوتیشنال کمیستری مثلا چیز گرفتن، نوبل گرفتن، حالا سالشو دقیق خاطرم نیستش و اینا که مثلا گرفتن و این هست، ولی قاله 10 سال بوده دیگه. حالا تو این حوزه ای آی و این هم به نظرم اگر که بتونیم که یه جوری مثلا یه ارتباطی باش بگیریم، سروایور رو کردین رفته دیگه. چون الان باز خیلی طول خواهد، قطعا چیزهای بهتری از اینها، چیزهای عمیق‌تری یا مثلا مدل‌های مثلا دیولپ شده تری از اینها خواهد آمد، اما این خیلی طول خواهد کشید. اینجوری نیستش که مثلا بگیم که خب دیگه ما هرچی مثلا خونده بودیم تمام شد رفتش و این هست. من اینطوری فکر میکنم این هر دو حالتشه، یا ممکنه که اونطور باشه یا ممکنه که چیه. ولی یه به قول یکی از دوستان رشته ما، حداقل اونهایی که مثلا تئوری کار میکنند و این هاست، هیچ وقت نمیشه بگی که خب حالا تمام شده. شما حتی اگر استاد دانشگاه نمیدونم استاد تمامشن باشی، بخوای که تو این حوزه برای حرفی برای گفتن داشته باشی، همیشه باید دانشجو باشی، همیشه باید یاد بگیری و این هاست.
هر روز یه سری مثلا متدهای جدیدتری میاد. چون برگردیم نمیدونم مثلا به چندین سال پیش و اینا کسی اصلا تو این حوزه حداقل ایران دنبال مثلا برنامه نویسی و اینجور چیزا نبود. یه کورسی می اومدن میذاشتن چیز میشدش و اینا. الان خب خیلی اهمیت داره. حداقل نگاه میکنید پیج دانشگاه فردوسی هر روز کالجش میاد نه دوره مقدماتی پایتون، نه دوره متوسطه است پیشرفته. در حالی که مثلا 5 سال 10 سال پیش اینجوری نبود. حالا هی داره مثلا چیزتر میشه اینا. هر روز اگه بخوای تو رشته خودت به هر حال مثلا حرف واسه هر روز جدید میشه. برام نمیدونم حداقل چه خواهد شد. فعلا فکر کنم نگرانی نباشه و ایناست. در نهایت به درد یه جایی یا به درد یکی دانش ما خواهد خورد. آره بیشتر از اینکه بخوایم ازش ترس داشته باشیم، چون حقیقتا توی فضا که نگاه میکنیم نسل زده باش کنار اومده. حقیقتا باش هیچ مشکلی نداره، کامل پذیرفته. یه جورایی شاید زمین بازی خودش بدونه، یعنی شاید من از این طریق بتونم موفقیت خودم رو تضمین کنم، چون زمین‌های بازی دیگر رو نسل دیگه فروغ کردن. خب اینو حداقل توی مدارس و اینا میشه به وجود دید، دوستان اگه یک موقع دانش آموز با استعدادی هم باشه که دیگه واقعی. ولی خب حقیقتا بین دانشجوهای دکتر خیلی ترس یعنی و هست، یعنی واقعا الان مثلا دانشجوی پزشکی میترسه. من اون داشتم صحبت می‌کردم برای این گفتگو در تناجی که فکر می‌کنم که اینا ایمنن همینه، چون این تشیه در واقع اپراتوری میخواد. یعنی به هر حال یک چیزی باید اینو نمیدونم حوزه هوش مصنوعی واسه پزشکی چه خواهد شد جو بحث طراحی دارو و نمیدونم اینجور مثلا چیزها. آره ولی در نهایت به نظر اونطور نیستش که به نظر آخرین گروهی که شاید حالا شاید هم برعکس شد اولین گروهی شد، آخرین گروهی که مثلا بخوان چیز بکنن هم پزشکی ها هستن. یعنی دیرتر به اینا میرسه. درسته. و خیلی ممنون آقای دکتر به خاطر این وقتی که برای ما گذاشتید. میدونم خیلی خوشحال شدم. 12 گذشته ساعت این وقت رو در اختیار ما گذاشتین و خیلی ممنون از شما. خیلی سلامتی دارم و موفقیت‌های رودرتون باعث افتخار ما هستید. قربونت، خیلی خوشحال شدم دیدم. تا ان شاءالله که دوباره ببینیم تا نزدیک. سلام برسون اگر که استاد ما رو دیدی و این حسون. بعد دیگه قربانت. خیلی خوشحال شدم دیدم.